آیا در مورد گیاهان اسرارآمیز و یا گیاهانی که در عالم ماوراء طبیعه راهی هستند برای ارتباط بین این عالم ما و اون عالم اطلاعی دارید و میدونید که چه گیاهانی معمولاً برای موجوداتی که در آن سوی مرزهای دیدنی ما هستند براشون ارزش داره؟ اگر که میخواید شما هم مقداری از این مطلب اطلاع داشته باشید و مقداری در مورد تجربیات خودم صحبت بکنیم، پس با من همراهی بکنید تا انتها و انشالله اگر این برنامه در مدت کوتاهی پروندهش رو تونستیم ببندیم چه بهتر، اگر نه در قسمت بعدی باز دوباره در مورد این گیاهان صحبت بکنیم. با توجه به میزان رضایتمندی شما در کامنت ها این برنامه ها رو ادامه خواهیم داد، پس با من تا انتهای کلیپ همراه باشید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب و احترام به پیشگاه تک تک شما همراهان کانال، امیدوارم در هر کجا که هستید بدور از کجی و کاستی و مریضی و تندرست باشید و اگر که در هر کجای هستید، چه دور از خانواده چه در کنار خانواده، به پدر و مادرتون محبت بکنید. عزیزان، راز و رمز برکات خداوند و نور در زندگیتون یادتون نره احترام به بزرگترها و پدر و مادر هست. خب عزیزان، یکی از چیزهایی که می شود گفت به واقع در عالم ماوراء طبیعه ارزش بسیار بسیار بالایی داره و ما شاید بتونیم ازش بهره هم ببریم که 100% بردیم و خواهیم برد و باز هم این مطلب ادامه دار هست، گیاهان و محصولات اونهاست. نگاه بکنید دوستان، خود موجوداتی که در ماوراء هستن شاید نسبت به این گیاهانی که ما داریم، شاید نسبت به این درختچه ها، درختان و این موضوعات رفلکس خاصی یا عکس العمل خاصی یا ریسپانس خاصی نداشته باشن، اما با توجه به اعمالی که ما انجام میدیم و یک سری فعل و انفعالات باعث میشه که این ارتباط برقرار بشه. خب خیلی از ماها و حالا کسانی که در عالم ماوراء طبیعه شاید قدم زدن، شاید عزیزانی که حتی قدم هم نزدن علاقه من باشن، میدونن که ما یه مطلبی داریم در راه ارتباطی با ماوراء طبیعه به نام بخور یا بخورات یا دخنه، که دخنه هم از واژه دخان میاد، یعنی آنچه که موجب دود کردن میشه و دود و غبار دود. ما همون جور که قبلا هم در برنامه‌های خاصی من عرض کردم، دو راه مهم برای داد و ستد در عالم ماوراء و عالم دیدنی، یعنی همین عالمی که ما هستیم، وجود داره. این دو راه دقیقا مثل بازاری هست که شما وارد اون بازار میشید و در اون بازار به اصطلاح وقتی میخواد یه چیز رو بخرید یا بفروشید، شما به یک سری مبالغ و یک سری راه‌ها و حالا پروتکل‌هایی این داد و ستد رو انجام میدید. مهمترین اونها که خب همه ما میدونیم از قدیم هم بوده، راهی هست به نام راه قربانی کردن و به اصطلاح همون عقیقه کردن یا همچین یک چیزی. حالا من نمیخوام زیاد واژه‌اش رو به هم دیگه نسبت بدم و کاری هم با این ندارم. مهمترین راه که خب همه عزیزان شاید میدونن و خب این مطلب خیلی صحبت شده در کانال بندم، در مورد صحبت شده، از قدیم الایام هم وجود داشته، فقط مال الان نیست. از قدیم، قبل از این که اصلا دین و آینی وجود داشته باشه، ما این رو داشتیم. همون جور که یکی از مهمترین جایگاهش، من قبلا در مورد فلسفه عقیقه کردن گفتم که اون برنامه رو در انتهای همین برنامه بنده میگم که قرار بدن براتون که انشالله بتونید اون رو هم اگر ندیدید ببینید. فلسفه پادشاه مردوخ یا پادشاه بعل و جایی که امروز به نام بعلبک معروفه
که در اونجا محل قربانگاه بوده و اینها، مهمترین راه ارتباطیه و اون پروتکل داد و ستد هست ما بین انسان و موجوداتی که در ابعاد مختلف وجود داره. و اما ما یک راه دیگه ارتباطی بسیار مهم هم داریم که پس از اصطلاحاً اهداء خون، که مسئله بسیار بسیار مهمی هست، من به شدت این رو همیشه تاکید کردم که این کانال هایی مثل اون کانال موجود بسیار بسیار نادان که اسمش هم گذاشته هوشمند، اون تیا که میاد به همه میگه خونتون رو بدید و بیاد نمیدونم با لیلی تو هر کوفت و زهرماری که معلوم نیست از کجا اینها رو در میاره و باعث میشه شما در یک چاه بیفتید. و متاسفم از اینکه مردم ما چرا باید افراد این چنینی رو برن دنبال بکنن و او رو تملقش رو بگن و او رو نمیدونم حمایت بکنن که چه بشود، هیچی، فقط باعث بدبختی و بیچارگی خودتون میشه. این آقا میاد بر روی بزرگترین پروتکل یعنی اهداء خون میاد به اصطلاح کلیک میکنه و اون رو به شما بسیار بسیار بزرگ نمایی میکنه که با این کار شما میتونید یه سری چیزها رو بگیرید، غافل از این که تنها کاری که اصطلاحا بعد از اهداء خونتون براتون پیش میاد بیچارگی و بدبختیتون است. حالا با این کاری ندارم، این یک زنهاریست که من همیشه به شما میگم. دومین راه که مهمترین راه هم هست بعد از اهداء خون، راه دخنه هست. این دخنه ها، من قبلا در مورد بخورات صحبت کردم و اونجا گفتم که شاید اولین نفری هستم که این رو صحبت کردم. خیلی ها هزار حرف میزنن ولی من به جرأت میتونم، اونهایی که آمدن بعد از من گفتن اونها رو کاری ندارم، ولی اولین نفری هستم که در مورد دخنه به صورت بسیار بسیار اصطلاحا موشکافانه توضیح دادم و گفتم دخنه یا بخورات یا شیره گیاهان مهمترین چیز هست که بعد از به اصطلاح خون در جنبه های مختلف به شما برای گرفتن ارتباط کمک میکنه. خب میدونید که از تنظیم فرکانس مغز و از اینکه اون انرژی که در این هست و اینها صحبت کردم که حالا در برنامه بخورات میتونید برید اون رو ببینید. و اما چه گیاهانی ما داریم که بسیار بسیار برای این موجودات مهمه؟ چند گیاه رو من ابتدا نام میبرم، تجربیاتی که دارم. نگاه بکنید دوستان، خیلی از گیاهان هست که در جادوها، در حتی ارتباط گرفتنها وجود داره، در عوالم مثلا سرخپوستی، در عوالم کشورهای آفریقایی، در اون عالمها، در اون کشورها از اینها استفاده میکنن، اما اونها الان در دسترس ما نیستن و هر کسی میاد یک اسمی از اونها میبره. بیشتر صحبت من در این چیزهایی است که دم دست ما هست و ما میتونیم از اونها بهره مند بشیم. خب اولین گیاهی که ما میتونیم از اون استفاده بکنیم و یک حرمت خاص داره در بین موجودات ماور و طبیعه، مخصوصا جنیان، گیاه انجیره. گیاه انجیر شاید اون چیزی که حالا دوستان هم بدونند و به اصطلاح می شود گفت که برای خیلی هم شاید جالب توجه باشه، در خیلی از خانه هایی که این خونه ها حالا به هر ترتیبی مثلا این گیاه در خونه رشد کرده، می بینید در اونجا اگر حتی مثلا خونه مخروبه بشه جایگاه سریع یک سری موجودات میشه و یک سری موجودات به اونجا رخنه می کنن. و این رو به جد بهتون توصیه می کنم، اگر در منزلتون درخت انجیری دارید اون رو به راحتی نبرید. این رو من به شدت بهتون توصیه میکنم و تجربه ایست که به شما خواهم گفت. بعد از یک بررسی این اصطلاح متوجه این منظور و مطلب شدم و به شما هم توصیه میکنم اگر مثلا درخت انجیری دارید و یه گوشه حیات در اومده، این رو به همین سهولت بر ندارید، اره بردارید ببرید، چون حرمتی داره که حالا بعدن در ادامه براتون این رو میگم. پس اولین گیاه، گیاه انجیر هست. و گیاه انجیر دوستان همون جور که میدونید در قرآن هم
آمده است. میبینید که در قرآن کلمه تین آمده و خداوند در قرآن به تین قسم خورده، به انجیر قسم خورده. حالا بهتون در ادامه میگم که این درخت مهم چه کاری انجام میده. خب تا اینجا رسیدیم، اگر میبینید این برنامه و این کانال برای شما ارزشمنده و حالا بالاخره یه سری گوشه ای از این جهان لایتناهی رو براتون سعی میکنه باز بکنه، برای اینکه هم از ما حمایت کرده باشید، هم این کانال مقداری در جلوی چشم بقیه علاقمندان به ماورا از طریق الگوریتم یوتیوب قرار بگیره و یوتیوب رو به دیگران هم پیشنهاد بده، زحمت بکشید ابتدا دو یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید و بعد هم حتما عزیزان این گزینه لایک رو بزنید. عزیزانی هم که در کانال عضو نشدن خیلی خیلی خوشحال میشیم که در کانال ما عضو و سابسکرایب بکنن و حتما این زنگوله رو عزیزان بزنید و بگذارید روی همه یا آل، که بسیار هم برای خودتون مهمه هم برای کانال. عزیزانی هم که در خارج هستن میتونن به کانال کمک بکنن، خوشحال میشیم با کمک هاشون بالاخره به ما رو حمایت بکنن، گرچه عزیزانی که از قدیم با ما همراه بودن بسیار نظر لطف با ما دارن و این کانالش اسپانسری نداره و شما از طریق گزینه های پیپل و همچنین سوپر تنکس میتونید به این کانال کمک بکنید. سپاسگزارم از حمایت های بیدریق عزیزانی که تا امروز با ما همراه بودن و لطف بیکرام ما داشتن. خب عزیزان، یکی از مهمترین خصلت های درخت انجیر برای موجودات، عرض میکنم مخصوصا جنی، درخت عهد هست. جنیان در این زیر این درخت یا محاذی یا سایه این درخت میان و با همدیگه ملاقات میکنن و اصطلاحاً شاید بشود بگوییم که مکان مقدس صلح. نگاه بکنید وقتی میخوایم ما دو نفر رو با هم آشتی بدیم، معمولا خب میبریم پیش یک کسی که اون فرد یا اون مکان جای مثلا مسجد، مثلا مثل امامزاده یا مثلا مثل کلیسا یا هر جایی که حالا مقدس باشه و در اونجا بتونن اصطلاح این دو نفر، حالا به رودرواسی هم شده هر جوری هم شده، اینها با هم به اصطلاح با قسم آیه و اینها صلح بکنن و حالا با هم دیگه دوباره آشتی بکنن. این درخت انجیر هم مهمترین خاصیتش برای موجودات و عرض میکنم مهمتر از همه اجنه همین هست، جایگاه صلح، جایگاه به اصطلاح عهد، جایگاهی است که دیدار با هم میکنن توایف مختلف، مخصوصا توایفی که به اصطلاح با هم دیگه حالا دشمنی دارن، اینها هم بزرگانشون میان و اینجور جا، و اون کسی که این درخت رو بیاد در خونش ببره متاسفانه نادانسته باعث یک تباهی بزرگ میشه برای خودش. و حالا عرض میکنم این به این صورت نیست دیگه، هر جور شده، منتها حالا راه حل هایی داره، راه روش هایی داره، کسی میخواد این کار رو بکنه باید یه سری اعمال رو در اون منزل و اونجا انجام بده برای اینکه حالا بخواد اون مثلا درخت رو حالا از اونجا پاکسازی بکنه و اینها. پس این رو بسیار بسیار مهم بدانید و شاید اولین نفری باشم که این رو در فضای مجازی دارم بهتون میگم و تجربه ای که دارم عزیزان در این مورد، فردی بود که مراجعه کردن، بنده متاسفانه این فرد رو وقتی دیدم به مریضی بسیار بسیار سختی دچار شده بود و این فرد کسی بود که در زمانی که دو قبیله در اونجا اومده بودن برای حالا یا صلح بوده یا عملی این چنینی بوده، این آقا در فصلی که درخت شیره بارور داشته، مثلا مثل فصل بهار یا تابستان، میاد این درخت رو از بنیه قطع میکنه و از زمانی که بررسی کردیم دیدیم بله عاملی که باعث صدمه شده این دو قبیله، تازه بادشون گرفته بود این فرد رو، حالا با هزار لطف الحیل و هزار و یک به اصطلاح راه و روش تونستیم مقداری از بار مشکلی که برای این آقا ایجاد شده بود رو به اذن الله و به قدرت خداوند متعال کم بکنیم. ولی منظور این هست که بنده این رو خودم به شخصه تجربه کردم و در یک جای همسایه داشتیم، متاسفانه این همسایه ما زمانی که ما در خونه نبودیم اومده بود و درخت حیات رو قطع کرده بود که متاسفانه بعد از 6 ماه دچار بسیار بسیار مشکلاتی شد، بدون جهت، اصلا بی جهت،
و این رو من به عنوان پیشنهاد به شما میگم، حالا میخواید گوش بدید میخواید ندید دیگه خودتون میدونید. بسیار به این درخت علاقه خاصی دارن و عرض میکنم یعنی مکان مقدس است. گیاه بعدی که بسیار بسیار برای موجودات آن طرف آب مهمه گیاه زیتونه. باز این هم در خود قرآن نامگذاریش اومده دیگه، اومده به اصطلاح و تین و زیتون. این زیتون هم به اصطلاح می شود گفت که یکی از گیاهانی که ریشه در صلح داره و همون جور که میبینید انسان ها هم از صلح او استفاده میکنن. کسی که بخواد ما بین دو قبیله صلح ایجاد بکنه از طریق درخت زیتون با نوشتن یک سری اوراد و عزائم و همچنین در مجلسی که میخواد این کار را انجام بده به نام هر کدوم یک شاخه از زیتون رو میگذاره و اون رو حالا با توجه به دستوراتی که هست این کار رو انجام میده. پس یکی از درختانی که بسیار بسیار برای این موجودات مهمه درخت زیتون هست که خداوند در قرآن هم قسم میخوره، در کتاب های تورات اینها حتما آمده است، من این رو مطمئنم. مطلب بعدی گیاهیست که و درختیست که به نام رمان یا انار نامیده میشه. این چوب انار برعکس این که خب خیلی ها در مورد زیتون اینها صحبت میکنه، این چوب انار برای جنیان و برای اصطلاحا موجودات اون طرفی مخصوصا جنیان یک اصطلاحا درخت رعباوره. حالا علتش رو نمیدانم که برمیگرده به چه زمانی، اما شما میتونید به جای شمشیر از چوب انار یا به اصطلاح برای مطیع کردن از چوب انار استفاده بکنید. و چوب انار مثلا عزیزانی که میدونن این سپایه معروف به اصطلاح ساحرین چه هست میدونن که این رو از چوب انار درست میکنن و اون چوبی هم که میزننش چوب انار هست. پس یکی از درختان دیگه چوب انار هست که در قرآن هم دوباره اسم این اومده. یکی دیگر از درختانی که من خودم به شخصه ازش یک بار استفاده کردم و جنیان نسبت به او ترس عجیبی دارم، اونم به دلیل فرکانس این درخته که از قدیم هم مثال خاصی براش میزنن، چوب درخت بیده. بید میگن که ما بیدی نیستیم که این باده ها به لرزیم. یه مثالی در بین ما ایرانی ها هست و چوب درخت بید به دلیل فرکانس خاصی که داره زمانی که شما حالا این رزونانس و فرکانس این چجوری هست، چه اصطلاحاً دخالتی در رزونانس داره و فرکانس داره، این رو نمیدونم دوستان، برای من هنوز ناشناخته است. اما این رو به جد بهتون توصیه میکنم که اگر کسی هستید که حالا درمانگری میکنید در مورد کسانی که رعشه جن دارند یا باد جن گرفته اونها رو یا جن زدگی دارند و رعشه میگیرند، میتونید به جد از این چوب درخت بید استفاده بکنید. درخت بید رو هم دیدید دیگه، یه درخت اینجوری هست و اصطلاحاً این چوبهاش و برکاش به این صورت آویزونه و گلهای خیلی ریزی داره این درخت و بهش میگن بید مجنون. بسیار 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 در خونسا کردن اثر جنیان برای کسانی که جن زدگی دارن یا مسخ جن شدن تو اینها موثره و حالت نوعی درمانگری داره، عرض کردم به خاطر فرکانس این درخته. درخت های دیگه خاصی هم وجود داره که شما اونها رو به اصطلاح میتونه ازش استفاده بکنی. یکی از اون درخت ها درخت پسته هست. درخت پسته هم برای نوعی از طایفه جنیان بسیار بسیار قابل احترام هست. درخت اصطلاحا درختچه بگیم، درختچه گون هم همینجور است که ازش کتیرا تولید میشه و درخت‌های دیگه داریم. یه درخت‌چه دیگه هم داریم که پسته کوهی هست. یه درخت‌چه دیگه هم داریم درخت‌چه بنه که در ایران من دیدم در مناطق خراسان جنوبی و کرمان و اینها ازش استفاده می‌کنن.
بماند که گیاهان دیگه هم وجود داره که از اونها بخوراتی استحصال میشه که من حالا انشالله در قسمت بعدی در مورد آن درختانی که از اونها بخورات خاص میگیرن و این بخورات خاص برای کارهای خاص هست انشالله صحبت خواهم کرد. پس این برنامه رو دیگه نمیخوام طولانی تر از این بکنم، در همین جا این برنامه رو به پایان میرسونم، قسمت اولش رو، و انشالله در برنامه بعدی و سری بعدی گیاهان اسرارآمیز ماوراء طبیعه در مورد بخورات این درختان و به اصطلاح دخنه های اونها صحبت خواهیم کرد. از اینکه با ما همراه بودید سپاسگزارم. سپاسگزارم از عزیزانی که در این مدتی که بنده کسالت داشتم با سعی صدر رفتار کردند و شرمنده اونها هستم. انشالله به زودی پاسخ این عزیزان رو خواهم داد. و عزیزان کانال رو حمایت بکنین، کانالش اسپانسری نداره و با حمایت های شماست که این کانال رو به جلو خواهد رفت و در دسترس قرار خواهد گرفت. امیدوارم که تا زمان لایو پرسش و پاسخ و لایو دعا ما رو هم دعا بکنید و تا قسمت بعدی و زمان لایو دادار پایدار یارو یاور شما گرامیان.